طاهری هستیم و در خدمت جناب آقای دکتر بختیار هستیم از هموطنان عزیزمون در ایران شمالی در برارو و بسیار خرسند هستیم که این عزیزان رو در جمع فرهیخته شما عزیزان داریم در بین شاعران عزیز کرمانی در انجمن ادبی دل عالم، چرا که کرمان دل عالم است. به افتخار خودتون. هم به این دو بزرگوار خیر مقدم عرض می کنم، هم به شما عزیزان شاعر و هنرمند و به دوستان عزیز فعال گردشگری. به ویژه بسیار سپاسگزارم از جناب آقای مهندس همسفور بزرگوار، رئیس اداره گردشگری شهرداری کرمان که قدم رنجه کردین. آقای مهندس سپاسگزارم که تشریف آوردید. در خدمت آقای دکتر طاهری هستیم برامون صحبت کنم و شعر بکنم. آقای دکتر طاهری فرمودید. سلام علیکم دوستان عزیز. اولا ما همه شما رو دوست می‌دارم. من دکتر طاهری در صفای اینترنت اسمم ملا زور. ملا یعنی عالم درخشان. اینا در من نامگذاری کردگی هست. من 75 سال دارم. عنوان‌های علمی در ساحه طب تمام شکلی هستم. عنوان بهترین طبیب جهان، اکادمیک، قهرمان خلق داغستان. من مردم می‌آموزانم که عمر دراز کنم. حاضر من شما اول سه سوال می‌کنم. سوال یکم، در همین طور از همه آدمی بای کی هست؟ بای دست بدارم. سرمند بای بدارم کی هست؟ هیچ کس نیست. دویم سوال، کی میخواهد 100 سال عمر بیند؟ دست بدارم. 100 سال عمر کی میخواهد بیند؟ 400 سال. نیست بزیاد شد. کی حکم کردن میتوند، یعنی روزهاشو شستن میتوند. من شما اون سوال سوم نفهمیدیم چی بود. کدام سوال نفهمیدیم؟ میگم که کی حاضر اکنون من شرم باشه که عمر زیاد روزه‌ها سالم باشه. سوال یکم، آدمی بای، آدمی که چشمش میبیند، گوشش میشنود، زبانش گم میزند. بایگری این است، با پول و با خانه قصد بایگری نیست. اما هست؟ نیست. سوال دوم